درد میکشی، اشک میریزی، اتفاقایی میفته که قلبتو به درد میاره. اینا جزئی از زندگیه. فشاری که رو دوشته نمیخواد نابودت کنه. هیچ دردی بی هدف نیست، میخواد تو رو به تو نشون بده. اگه نمیتونی تحملش کنی، اگه نمیتونی باهاش رفیق باشی، نمیتونی موفق شی، برو تو دلش، برو تو دلش. درد و بدبختی همه رو قربانی میکنه. تو تنها نیستی، فقط قوی دووم میاره. باید جوری سخت باشی که تو چشای زندگی نگاه کنی و بگی همش همین بود، فقط همین. من شکست میدم، من تو تاریکی به دنیا اومدم. آدما موفق نمیشن چون با هر مانعی جلو راشون جا میزنن، با هر شکستی متوقف میشن. بازی سخته، قرار نیست آسون باشه. تو باید آسونش کنی. از دردت استفاده کن، بلند شو. تو از موانع فرار میکنی، تو از درد فرار میکنی، از چالش های زندگیت میگی، از سختی زندگیت میگی. دردی که تو رو جلو میبره، دردی که آمادت میکنه. اینو میفهمی؟ همه حرف میزنن، همه میخوان موفق شن، ولی آدمای کمی وجود دارن که حاضرن پاشون رو اون طرف ترساشون بذارن. فرصت تو دل آشفتگی پنهانه، باید بجنگی تا آخرین نفس. اگه اراده وجود داره، راه هم وجود داره. اگه داری به زندگیت نگاه میکنی و خودتو یه بازنده میبینی، به خاطر اینه که زندگی که داری اصلا شبیه رویاهات نیست. ازت میخوام یه دلیل واسه ادامه راهت پیدا کنی. میدونم که میتونی، چون تو یه انسانی و هر انسانی میتونه هر چی جلوی راهشو کنار بزنه. اگه تصمیم بگیره، پس به خودت بگو ممکنه دستم خالی باشه، ولی با ارادم میتونم همه چی رو عوض کنم. مهم نیست زندگی چی جلوی راه میذاره، من از مسیرم خارج نمیشم، جا نمیزنم، تسلیم نمیشم. من میخوام برم جلو، من وقت ندارم نق بزنم، من باید بتازم. پاشو! گریه بسه، نق زدم بسه. اگه هدف تو میخوای شکست، باید بهترین رفیقت باشه. هدف تو جنگه، هدف تو درده، هدف تو دل آتیشه. باید بتازی، باید تو دل طوفان بری رو به جلو. تو نیومدی که بمیری، تو این دنیا کار داری. چرا چیه؟ چی تو رو میبره جلو؟ چی قولت میده؟ چی باعث میشه با هر عرق و خون و عشقی بری جلو؟ پیداش کن، بجنگ بجنگ بجنگ. با هر دردی، با هر عرقی، با هر خونی تسلیم نشو. اگه دنیا باورت نداره، اگه همه بهت میخندن، تو خودتو باور کن. دنیا به اونایی پاداش میده که جا نمیزنن، اونایی که صبورن، اونایی که مصممن. ازش فرار نکن، برو تو دلش. باید بگی مهم نیست چقدر سخته، من هیچ جایی نمیرم، من اینجا وایسادم. محکم شو